سه تا خبر یا بهتر بگم سه تا ویدیو خیلی باحال آوردم امروز براتون که میدونم ببینید شوشتون حال میاد. دو تاش مربوط به اون جلسه استماعی که در سنا این سری گذاشتن، معاون اف ای آوردن، هزار و یه جور دارن سینجینش میکنن. خیلی جنایی داستان که بفهمن برای چی وقتی سند آورده به اون فرم بایدن رو که مشخص میکنه که 10 میلیون دلار رشوه گرفته چرا نمیدادن، وقتی دادن چرا اون قسمتی که 17 تا نوار ضبط شده است و روش براشن لایک گرفتن دادن. اینو میریم با هم دیگه میبینیم. یه ویدیو خیلی باحال هم دارم از کوین مکارتی که باز دوباره سی ان ان و چند تا از خبرنگارای مینستریم مدیا بهش حمله کردن، سعی کردن حرف بزنن تو دهنش که به طور استثنایی ظرف 20 ثانیه ررق و برمیگردونه یه جوری که دندونای آدم میریزه. خب من فراد منتقی هستم، اینجا اخبار خاموشه. در اخبار خاموش سعی می‌کنیم خبرهایی رو برای شما بیاریم به زبان فارسی که شما در هیچ جای دیگه نمیتونید این خبرها رو پیدا کنید، به خاطر اینکه کسی نیست که اونها رو ترجمه کنه. امیدوارم که به این کانال که اومدید سابسکرایب کنید تا بتونیم بیشتر در خدمتتون باشیم و همچنین هم ویدیو رو دیدید زحمت بکشید لایک بزنید، در فضای مجازی به اشتراک بگذارید. باز تکرار می‌کنم اخبار خاموش خبرهایی برای شما میاره که شما جای دیگه به راحتی فارسیشو پیدا نمی‌کنید. خب ایشون آقای پل آباته از خانم بلکبرن ایشون رو خواسته و داره سوال میکنه. البته بقیه اعضای سنا هم هستن ولی دو تا از داغاشو برای شما انتخاب کردم. بریم با هم دیگه ببینیم. منم سعی میکنم که تا اونجایی که سوادم اجازه بده برای شما به صورت زنده ترجمه کنم. خیلی از دوستانم برای تقویت انگلیسیشون از این اتفاق استفاده میکنم تا گمراه نشن. Let me ask you this. You said in your response to Senator Cruz that you and the FBI do your job to the best of your ability. So واسه سوال اینجوری ازت بپرسم، شما در جواب سوال سناتور کروز که جلوتر ویدیو اونم می‌بینیم گفتی که ما و اف بی آی تمام تلاشمون رو می‌کنیم که برای مردم آمریکا مثبت باشیم. why don't you tell me what your job is? میشه به من بگی دقیقاً شغلت چیه؟ Is it to defend and shield Joe Biden or is your job آیا اینجوری با چنگ و دندون دفاع کردن از جو بایدن شغلته؟ to protect this country and the Constitution of the United States? یا اینکه از این کشور و قانون اساسی ایالات متحده دفاع بکنی؟ Which is it? کدومشه؟ The job of the FBI is to protect the country, keep people safe and uphold the Constitution of our great country. شغل اف بی آی این هستش که از مردم ایالات متحده دفاع کنه و سعی کنه کمک بکنه که قانون اساسی در این کشور کاملا اجرا بشه. So why are That's what we you work to do every day. Objectively, there are not two standards of justice. این کاری که ما هر روز انجام میدیم. اعتراض هم دارم، ما دو استاندارد برای عدالت نداریم. مثل چی داره دروغ میگه؟ There is only one. It's applied equally to practically each and and by every person. perception? میگه این دقیقاً یک استاندارد داریم، اونم اینه که همه افراد رو به صورت برابر و مساوی ببینیم. که حالا این که داره خالی می‌بنده یا نه رو خودتون میدونید دیگه. ترامپ، بایدن. There are two standards, very clear standards of justice in this country. کاملا مشخصه که دو استاندارد عدالت در این کشور وجود داره. We see it every single day. ما رو داریم هر روز میبینیم. The American people see this every single day. مردم آمریکا هم این دوتا استاندارد دارن هر روز میبینن. They look at you and they see a politicized entity that is weaponizing an agency of the federal government against the American people. اونا شما رو میبینن و تشخیص میدن که یه دونه از آژانس های امنیتی کشور داره سعی میکنه عدالت رو مسلح بکنه بر علیه مردم ایالات متحده. That is not the FBI that I see, Senator. میگه این که شما میگید اون اف بی آی نیست که من دارم میبینم. احتمالاً چشم پزشکی باید بری آب هویج بخوره. It is not the FBI. You see, there are a lot of good people that work for the FBI, but you have a political cabal there. So why? اون اف بی آی نیست که شما دارید میبینید، به خاطر اینکه خیلی آدمای خوبی هستن که دارن تو اف بی آی کار میکنن، ولی متاسفانه اونجا شما یک کابال درست که اون کابال، اون فرقه مخفی که حالا خیلی اعتقاد دارن دنیا رو داره هدایت میکنه. Why did you decide to conceal the information in that revelation to the House Oversight Committee? چی باعث شد شما تصمیم بگیرید بخشی از اطلاعات رو مخفی کنید وقتی که روشو یه لاک مشکی میگیرن تو نورم دیده نمیشه؟ وقتی که می‌خواستین اطلاعات رو کمیته نظارت مجلس نمایندگان بدید.
Why did you redact all of that pertaining to the phone calls? چرا تمام اطلاعات مربوط به شماره‌های تماس رو سیاه کردید؟ We have exceptional people within in You're the not FBI, answering the the very question. که ما آدم‌های بسیار ویژه‌ای داریم. خانم مارشال برکبرن میاد صحبتش میگه سوال منو جواب بده. Why did you redact that and they information? برای چی اون اطلاعات رو سیاه کردید؟ relentlessly every day to keep this You country chose safe. صحرای کربلا و اینا داره میزنه. ما هر روز با بدون خستگی تلاش میکنیم تا دوباره میاد تو صحبتاش. not to reveal. شما تصمیم گرفتید که اطلاعات رو مشخص نکنید، اطلاعات رو در دسترس قرار ندید، نه برای مردم ها، برای کنگره که وظیفش نظارت بر ایناست. That the calls were there and Senator Grassley found it out. شما تصمیم گرفتید که اصلا نگید که تماس های اون وسط بوده و سناتور گراسلی خودش متوجه شد. Anyway, is that accurate? آیا این اطلاعات درسته؟ یعنی آیا تایید میکنی که این تماس اونجا بوده برای روش رو سیاه کردی؟ With regard to the You chose to redact it, yes or no? تو شما تصمیم گرفته اطلاعات سیاه کنید، درسته یا نه؟ we often redact documents to protect So you sources chose and ما معمولا اطلاعات رو سیاه میکنیم تا از منابع اطلاعاتیمون حمایت کنیم. میاد تو صحبتاش دوباره. to redact the fact that there are 17 voice recordings, 2 of those with the now president. تو تصمیم گرفتی اون اطلاعاتی رو سیاه بکنی که 2 تا از اون فایل ها دقیقاً مکالمه تلفنی با رئیس جمهور مستقر. You chose to redact that and not to give that to House Oversight. تصمیم گرفتی که اون اطلاعات مربوط به اون سیاه کنی و به کمیته نظارت تحویل ندی. I have Is no that idea accurate? if there are voice recordings or not. What I will tell you with respect to the You have document من هیچ اطلاعی ندارم که آیا تماس ضبط شده‌ای بوده یا نبوده. اگر همچین چیزی میزنه کوچه علیشب دیگه، من همچین چیزی نمیدونم. با تمام احترام اگر هم بود من نمیتونستم اینجا اعلام بکنم. No. the document was redacted to protect the source, as everyone knows. Well, then اطلاعات سیاه شده روش برای حمایت از منبع خبر. This is a question of life my and death. time has این مسئله مرگ و زندگیه. Potentially. expired, but I think it would be helpful if when you came before us, if you were willing to answer the questions. میگه خیلی خوبه که وقتی دعوتت میکنیم آماده باشی، وقتی بیا اینجا که آماده که سوالا جواب بدی. It would help to remove the perception that the American people have, این باعث میشه که اون ذهنیتی که مردم آمریکا دارن از بین بره. because this is what they see. They see you do it every day. برای اینکه اونا دقیقاً همچین چیزی دارن میبینن، دارن میبینن این کارو تو داری هر روز انجام، شماها دارید هر روز انجام میدید. And that is politicizing the FBI. و اونم این مسلح سازی یا سیاسی، بهتر بگیم سیاسی سازی FBI، یعنی FBI رو میبرن فقط به نفع یه حزب کار بکنه به جای اینکه بی‌طرف باشه. Using it against the American people و شما از این اتفاق بر علیه مردم آمریکا دارید استفاده میکنید. who don't happen to be named Biden, Clinton, or one of the elites. See in Then the let me که از بعد حادثه اسم هیچ کدوم از اونا بایدن، کلینتون یا هیچ کدوم از این گنده های دموکرات ها نیستن. این داستان سر درازی داره و دفعه قبلی که کریستوفر ری دعوت کرده بودن اومده بودش کنگره. الان مجلس سنا داره این کار انجام میده و اهمیتش میتونم بگم شاید یه خورده بیشتر از کنگره هم باشه. برای همین لحنای خورده متفاوته و دارن اذهان عمومی آماده میکنن برای این اتفاقی که قراره در آینده نچندان دور انجام بشه. فکر کنم همه به این نتیجه رسیدن که باید یه الک خیلی ریز بگیرن، همه رو از الک رد کنن، اونایی که میمونه رو بریزن دور. اتفاق بعدی اتفاقی بوده که آقای تد کروز رقم زده. Gentlemen, every day when I'm home in Texas, I hear from Texans who are deeply dismayed about the growing politicization and weaponization of the Department of Justice. دوستان عزیز، هر روز که من در تگزاس هستم، سناتور تگزاس، از تگزاسی‌ها میشنوم اینو که شایدن نگرانند که انقدر داره سیستم حالا FBI و سیستم قضایی ما داره سیاسی کاری میکنه. And the FBI. If you are not, every one of you should be deeply concerned about the damage being done to the integrity of the institutions in which you operate.
هم شما هم تک تک بقیه شما باید نگران باشید به خاطر آسیب شدیدی که به این کشور خورده به خاطر رعایت نکردن قانون اساسیش که شما مسئول انجام اون هستید. My office hears regularly from FBI agents and from assistant U.S. attorneys who are likewise concerned about the politicization and weaponization. دفتر من هر روز پر از ماموران مختلف FBI و مامورای اجرای قانون که خودشون شدیداً ناراحتن از این اتفاق سیاسی سازی که داره در FBI و سیستم قضایی انجام میشه. Of the Department of Justice and the FBI, and this is profoundly damaging. و این به صورت شدید و زیربنایی داره آسیب میزنه. To the rule of law in our nation. آسیب میزنه به اجرای قانون در کشور ما. Last month, a whistleblower brought to light the existence in the FBI of a report, an FD 1023, in which the informant alleges that President Biden and his family members engaged in a $5 million bribery scheme. ماه قبل یک خبرچین یک فرمی رو آورد به FBI تحویل داد به نام FD 1023 که در اون فرم به صورت حالا فرضی اعلام کرده بودش اطلاعاتی رو داده بودش که ثابت میکنه $5 میلیون رشوه به خانواده بایدن داده شده. During his time as vice president. اونم زمانی که ایشون معاون رئیس جمهور بوده. Deputy Director Abate, is it true that the FBI has a report making those allegations? آقای آباته، آیا این مطلب درست؟ آیا FBI اطلاعاتی در رابطه با این اتهامات داره یا اطلاعاتی داره که همچین اتهاماتی رو زده باشن به جو بایدن؟ I'm not going to comment on that, Senator. من نظری در مورد این سوال نمیدم. And why is that? چرا؟ I'm just not going to comment on information we received, investigations, or You owe an ongoing matters. ما معمولا هیچ نظری در مورد اطلاعاتی که داریم، اطلاعاتی که میگیریم نمیدیم. تد کروز میگه شما از لحاظ قانونی اجبار هستش که To the American people to be candid about evidence of corruption by the President of the United States? یه کوچولو بریم عقب. Senator. And why is that? I'm just not going to comment on information we received, investigations, or You owe ongoing an matters. obligation to the American people to be candid about evidence of corruption by the President of the United States? آیا تو این اجبار رو در خودت می‌بینی که مردم آمریکا پاسخگو باشی اگر فسادی در رابطه با رئیس جمهور آمریکا وجود داره؟ This is an area that I'm not going to get into with you, Senator. Well, میگه این سوالی که داره این محدوده‌ایه که من با شما وارد این محدوده نمیشم. میدونه که داره میبره اونجا دو خمش رو تو جواب بعدی بگیره. میگه من با شما وارد اون محدوده نمیشم. understand you don't want to, and that's why people are mad at the FBI because میگه من میدونم نمیخوان کارو بکنید، دلیلش هم همینه که مردم واقعا دارن از دست FBI دیوونه میشن. you're stonewalling and covering up. همتون خودتون رو زدید به بیخیالی با صورت حالا استون والینگ، یعنی کسی که صورتش پته پته و دارید سعی می‌کنید همه چیزو لاپوشونی کنید. Serious allegations of evidence of corruption from the president yesterday. سعی می‌کنید لاپوشونی کنید شواهد و مدارکی که بر علیه رئیس جمهور وجود داره. Senator Chuck Grassley stood on the Senate floor. سناتور چاک گراسلی در صحن سنا ایستاد and alleged that there are 17 recordings of this informant from Burisma, Ukrainian natural gas company. گفتش که به صورت فرضی 17 مکالمه وجود داره بین بایدن و شرکت بوریسما، شرکت گازی و نفتی. 15 of them are recordings, voice recordings of him talking to Hunter Biden. 2 of them are voice recordings of him talking to Joe Biden. 15 تا از اونا صدای ضبط شده بین رئیس بوریسما با هانتر بایدن و 2 تاشون صحبتاش با آقای جو بایدن. Director Abate, does the FBI have 17 voice recordings? آقای آباته، آیا FBI 17 تا نوار ضبط شده داره؟ Laying out evidence of a bribery scheme. که این آیا 17 مکالمه ضبط شده داره که شواهد و اسنادی در رابطه با یه کلاهبرداری رشوه و غیره مشخص میکنه؟ Senator, I would add also that we've worked with the House Oversight Committee. Yeah, this is the Senate where
میخوام اضافه بکنم سناتور که ما با کمیته نظارت مجلس نمایندگان هم داریم همکاری میکنیم. ببین صحبتاش میگه اینجا سنا The other side of the Capitol. This is the Senate. Do you have those 17 recordings? میگه اینجا سنا، اون کپیتال منظور اون فضایی هستش که کنگره و سنا قرار داره و غیره. میگه این اون طرف کپیتاله، یعنی اون ور خیابون رو ولش کن، این ور خیابون ما هستیم. آیا همچین شواهد مدارکی داری یا نه؟ I'm not going to comment on any investigative matters, Senator. من در رابطه با هیچ مسئله که الان در تحقیقات باشه نظری نمیدم. See, that's the problem. The FBI, and I've had this conversation with Chris Wray too. This is why you are damaging the institution. مشکل همینجاست. من مکالمه رو با کریس ری که اون رئیس FBI هم داشتم. این دقیقاً اتفاقیه که شما چجوری دارید به آمریکا آسیب میزنید. The American people have a right to know مردم آمریکا حق دارن که بدونن whether there is serious credible evidence that the president of the United States took a $5 million bribe. And که آیا رئیس جمهور ایالات متحده 5 میلیون دلار رشوه گرفته یا نه. by the way, if it's false, Chairman Durbin just rolled his eyes. اینم بگم در ضمن که اگر این اطلاعات غلط باشه، بعد میگه آقای سخنگو همچین چشاشو اینوری کرد و قمیش چشمی اومد و غیره. If Chairman Durbin were interested in the rule of law, we would have a hearing on these allegations. But of course, the Democrats don't want a hearing on these allegations. اگر که آقای سخنگو دوربن، اگر که ایشون دوست داشت که حقیقت رو بدونه، ما میتونستیم یه استماع بذاریم در مورد این اتهامات و غیره بیشتر بدونیم، ولی دموکرات‌ها هیچ موقع نمیخوان حقیقت رو بدونن. And to be clear, if the allegations are false, you know who could disprove them? و در ضمن بگم اگر که این اتهامات دروغ باشه، میدونید کی میتونه اونها رو از اعتبار بندازه؟ Joe Biden. جو بایدن. He could call for this to be released publicly. اون خیلی راحت میتونست بگه که من همین الان دستور میدم اگر چیزی از من وجود داره به صورت عمومی منتشر کنید. But the FBI is stonewalling. اما FBI کاملا خودش زده به بیخیالی. Would you Two agree? things, Senator. No one's Sure. stonewalling. The 1023 You just said you was refused to answer the provided in question. response. آقای سناتور هیچ کس خودش رو به بیخیالی نزده. فرم 1023 داره توضیح میده. تدروز میگه که تو قبول نکردی سوالا رو جواب بدی. To a subpoena to Okay, the then why'd House you refuse Oversight to answer my Committee. question? The باز میاد رو صحبت میگه بچه جواب سوال من نمیدی. pertinent information is there, and I reject your assertion that the Why did you FBI is refuse to answer my politicized. question? من اصرار شما رو رد میکنم که اصرار میکنید که FBI سیاسی شده. باز داره میگه که پس چرا جواب سوال من نمیدین. I just answered your question. من همین الان سوالتو جواب دادم. Okay, so yes, you have a 1023. Do you have the 17 recordings? Yes or no? میگه خیلی خوب، پس یه فرم 1023 دارید. بگو ببینم 17 تا مکالمه ضبط شده دارید یا نه؟ آره یا نه؟ I'm not going to get further into that. So you're من بیشتر از این در مورد این توضیح نمیدم. stonewalling. You میگه خب داری خودت میزنی بی خیالی دیگه، داری خودت میزنی کوچه علی چپ. can't say I'm not refusing to answer your question, but I won't answer your question. میگه دقیقاً داره میگه من مخالفت نمیکنم که سوال تو رو جواب بدم، ولی سوال تو رو هم جواب نمیدم. I'm going to answer within the parameters that we operate in. That's the من تا اون پارامترهایی که میتونم و در محدوده تحقیقات ما هست میتونم جواب بدم. problem. The FBI has right now an unlimited hubris that you believe you are unaccountable. You don't believe you're accountable to the United States Congress, and you don't believe you're accountable to the American people. مشکل بزرگی که وجود داره اونم یه فرضیه بسیار غلطه که FBI الان داره بر پایه اون کار میکنه. اونم اینه که شما فکر کنید که از قانون بالاترید و اصلا هیچ موقع لازم نیست پاسخگو باشید. نه پاسخگوی سنا باشید، نه پاسخگوی کنگره باشید، نه پاسخگوی مردم ایالات متحده. And you are doing damage. The FBI is a great institution. When I go home to Texas, people ask me, should we abolish the FBI? و FBI یک جای بسیار بسیار مقدسیه. من وقتی برمیگردم میرم تگزاس، همه از من میپرسن، میگن که آیا ما قرار نکوهش کنیم FBI یا قرار باشون به مقابله برخیزیم؟ Now I tell them no because you have heroes and patriots working for you. و همیشه من میگم که نه، به خاطر اینکه شما قهرمان‌های زیادی دارید که دارن برای شما کار میکنن. وطن پرستای و قهرمان‌های بسیار زیاد That are catching child predators, that are catching terrorists.
که دارن تروریستا رو دستگیر میکنن، دارن تجاوز کنندگان به کودکان رو دستگیر میکنن. But you're sitting there happily erecting a wall to protect Joe Biden. اما الان تو اونجا نشستی و خیال راحت یه دیوار کشیدی که این دیواره بتونه از جو بایدن محافظت کنه. Will you provide to this committee, not the House, the Senate Judiciary Committee, will you provide the FD 1023 and will you provide the 17 recordings so we can assess what is the evidence, the specific credible evidence that Joe Biden personally took a $5 million bribe from a foreign national? آیا حاضر میشی که فرم 1023 رو برای سنا، برای کمیته قضایی سنا، نه کمیته نظارت مجلس نمایندگان، بیاری اینجا و اطلاعات اون 17 مکالمه ضبط شده و خود اون 17 مکالمه ضبط شده رو بیاری تا ما بتونیم ارزیابی بکنیم و ببینیم که آیا سند و مدرک مشخصی در رابطه با این 5 میلیون دلار رشوه وجود داره یا نه؟ Senator, we will work with this committee, you and other members, to provide the information within the parameters of the process. Will you provide آقای سناتور، ما تمام تلاشمون رو میکنیم با همکاران که با سنا فعالیت کنیم و بتونیم فرم ها و اطلاعاتی رو در اون پارامترهای خاص خودمون به شما بدیم. ازش نه که اگه بدیم اونا رو نمیدیم دیگه. دوباره اومد تو حرفش تد کروز میگه آیا قرار اوکی کنی یا نه، تهیه کنی اونا رو یا the نه. FD 1023? Yes or no? آیا اون فرم 1023 رو برای ما قرار بیاری یا I نه؟ will take that back and we will work with our So you're team. not answering. میگه فرم رو برمیگردونم، سعی میکنم با همکاران در موردش صحبت کنم، چون اون قسمت رو براش سیاه کرده بودن رو فرم دیگه دیروز که دادن که چاک گرسلی اومد بالا گفت. و حالا میگه یعنی فرم رو میبرم، صحبت میکنیم ببینیم آیا میتونیم حرکتی بزنیم یا نه. That, will you provide the 17 recordings? میگه بازم جواب سوال من ندید. اون 17 مکالمه ضبط شده رو میاری برام یا نه؟ We will take that back and we'll work with you. So you're not answering. دوباره میگه برمیگردونیم فرم و سعی میکنیم با شما همکاری کنیم. اینم دوباره همون سوالو داره تکرار میکنه. That either. Did you investigate in any way, shape, or میگه بازم جواب سوال من ندید. آیا در هر فرم و شکلی و قالبی تحقیقاتی انجام دادین در این رابطه form these allegations? درباره این اتهامات؟ Senator, once again, I'm not going to comment. So on you're this. not going چپ پر رویه. میگه سناتور من در مورد این مسئله کامنت یا نظری نمیدم. to say whether you did your job. میگه که بالاخره میگه که کار تو شغلت انجام دادی یا نه؟ We do our job to the very best of our ability. Well, not ما تا اونجا که میتونیم سرحد توانمون سعی میکنیم بهترین کار رو انجام بدیم. here. You're not answering a single question to the American people, and you may think this is esoteric. I promise you, millions of Americans are concerned. You know who isn't concerned? میگه الان اینجا که کار خودت انجام نمیدی، اینجا سوال ما رو جواب نمیدی که وظایفشون پاسخگویی به سنا دیگه. میگه شاید فکر کنی چیز خیلی مهمی نیست ولی میلیون ها آمریکایی دارن به این موضوع فکر میکنن. Not a single Senate Democrat. We're going to go through this whole hearing. Not one Democrat will ask a question. کی اینجا این خیالش نیست؟ سناتورای دموکرات. میگه این همه ما اینجا هیرینگ الان جلسه استماع رفتیم، حتی یک سناتور دموکرات هیچ سوالی نداشت ازت در مورد این مسئله بپرسه. دیگه تو لازم توضیح نیست دیگه. یعنی شما اگر چه میدونم پسر خالتونم باشه، پسر داییتونم باشه، یه همچین اتهامی داشته باشه، شما بتونید سوال بپرسید، بالاخره یه سوال از یارو میپرسی. اینجوری نیستش که کاملا در سکوت محض بشینید. About this. You know who else isn't concerned? The corporate media who is joining with the Democrats in covering up this evidence. اینکه میدونید دیگه که این خیالش نیست، اون رسانه‌های جریان اصلی که دست به یکی کردن با دموکرات‌ها تا بتونن این داستان و این اتهامو لاپوشونی کنن. If Joe Biden is innocent, the evidence should be made public and demonstrate that he's innocent. اگر جو بایدن بیگناهه، تمام این اسناد و مدارک باید در اختیار عموم قرار بگیره، منتشر بشه. راستم میگه دیگه آقا، اگه میگی من آدم که حساب پاکی از محاسبه چه باکی، اگه میگی من چیکاری نکردم بگو آقا نوارا رو پخش کنید. But if he is not, is it true this informant who alleged that he personally took a bribe was an informant the FBI had relied upon previously? آیا درسته این خبرچین یا این کسی که اطلاعات رو تهیه کرده کسی که اعتبارش تایید شده است توسط FBI و قبلا FBI روی اطلاعاتی که از این گرفته حساب کرده بوده In other investigations? در تحقیقات و پرونده‌های دیگه؟ Yes or no? In each آره یا نه؟ and every investigation that we have, all the work that we do, I asked the you. ex-
در همه پرونده هایی که ما داریم، تمام کارهایی که انجام میدیم، باز اومد تو صحبتش میگن Expectation is that که ازت سال دیگه پرسیدم every logical avenue investigation be I asked pursued you a to yes its or no fullest. question. Are you که ازت یه سال آره یا نه going پرسیدم، to answer it? میخوای جواب بدی یا نه؟ Yeah, I'm answering your question. میگه دارم سوالتو جواب میدم. میگه سوال آره یا نه، بعد یارو داره قصه حسین کرد شبستری تعریف میکنه. Was the informant one you had relied on previously in other investigations? Yes or no? آیا این کسی که خبر رو برای شما تهیه کرده کسی که در پرونده دیگه رو اطلاعاتش حساب کرده بودی؟ یعنی کسی بوده که بالاخره مشخصا حالا باز برگردم یه پله عقب‌تر، جیمز کومر گفت کسی که عدد 6 رقمی تا حالا از FBI گرفته، یعنی جمع دستمزدها که واسه خبرچینیش گرفته از 100,000 تا 999,999 دلار میتونه عدد باشه. کسی که بارها با FBI کار کرده و میدونن که اطلاعاتش درسته. Senator, we run down every piece of information, every You're not lead. answering. سناتور ما هر اطلاعاتی که دستمون برسه بررسی میکنه. میگه تو سوال من نمیخوای جواب بدی. It then. You're refusing to answer it. Objectively, تو داری پاسخ دادن به سوال من رو داری So میپیچونی. you're refusing to answer the to the question. fullest میگه مخالفت میکنی که سوال جواب بدی. extent possible, refusing to answer the relentlessly, question. Is that correct? aggressively in all instances. بعد اینجا دیگه میگن وقت تد کروز تمومه. Senator, your It's time is disgraceful. It's disgraceful, Deputy Director Abate. Disgraceful. واقعا حال به هم زنه این اتفاق، حال آدمو به هم میزنه. فکر کنم نه فقط حال اینا رو از هر زاویه انصافا میخوام بگم، نمیخوام بگم دموکرات هم ببینن، اونا واقعا توی یه سیستمی غرق شدن که نمیدونم واقعا چه جوری میتونم بیان بیرون، چه جوری ممکنه چشم وا باشه. ولی اگر یه لحظه در نظر بگیریم تا هر کشور دیگه باشه همچین اتفاقی باشه، چه حسی آدم دست ما الان، حالا من که خودم تو آمریکا نیستم ولی آدم میخواد یارو رو پیدا کنه یه جورایی یه حال احوال مشتی ازش بپرسه، اینقدر که داره میپیچونه. و سوالی که الان نه فقط در آمریکا، در خیلی از کشورهای دنیا هم منتظر میدن داستانش چی میشه. اما در مورد کوین مکارتی صحبت کردم. تازه یاد گرفتن جمهوری‌خواها که چجوری باید جواب خبرنگارای مینستریم مدیا رو بدن. این تیکم خیلی باحاله، ببینیم. I haven't had you ask me one question about the current president having classified documents. از من یه سوال دیدم پرسیدی در رابطه با اینکه آیا رئیس جمهور سابق که اطلاعات رو نگه داشته یا نه. I haven't had you ask me one question about the current president as a senator, why he even would have a classified document. من از توی سوال پرسیدم در مورد رئیس جمهور فعلی که زمانی که سناتور بوده چرا اطلاعات محرمانه رو نگه داشته بوده. Does that raise any questions to you? آیا این مسئله اصلا برای شما هیچ سوال نیست که چرا یار وقتی سناتور بوده رئیس جمهور فعلی، خودش هم گفت که از 1974 مدرک مرده خونه. Well, he gave them back. حماقت رو ببینید، میگه ولی اون اسناد رو برگردونده. 1974 برده، الان 2023 برده برگرده، بعد میگه اون ولی اسناد رو پس داده. Okay, when was he senator? ببخشید کی سناتور بوده؟ خیلی وقت پیشه دیگه. So when they did a search, When- they when gave wa- them when- back. But when the was he senator? difference is, and میگه دوباره تاکید میکنه، میگه کی سناتور بوده. حالا زنه میگه که تفاوتش اینه که Speaker, there's a difference here. And Well, the there is a case difference because why did they only brought up their attorneys looking at it after they started going after President Trump and raided it? تفاوت، بله تفاوت زیادی وجود داره، به خاطر که اونا زمانی وکیلاشون رو فرستادن برن دنبال این قضیه که دیدن که به خونه پرزیدنت ترامپ حمله شده و اسناد و مدارک رو دارن اینجوری تحویل میگیرن. Why did they never look at this former vice president or senator? چرا هیچ موقع نیامده بودن از این زاویه به رئیس جمهور فعلی یا سناتور قدیم نگاه کنن؟ یعنی موقعی که از سنا اومد بیرون چرا این کار نکردن؟ چرا زمانی که معاون رئیس جمهور بود این کار نکردن؟ چرا قبل از اینکه وکیلای این بیان پس بدن کسی نرفته به خونه یارو نگاه کنه؟ Why would he even have a document? Okay, اصلا برای چی باید سند و مدرک محرمانه داشته باشه؟ سناتور بوده دیگه. regardless of every should happened when he Trump gave have it been back. looked at? فارغ از هر چیزی که اتفاق افتاده کی پس داده I've اینا؟ always said equal justice. من همیشه گفتم عدالت برابر. So my question back to you, سوال من از شما الان اینه، is it equal or fair? Have you ever asked the question to the current president as a senator? آیا تا حالا پیش اومده که شما در ذهنتون سوالی رو از رئیس جمهور فعلی که قبلا سناتور بوده بپرسید؟ Why would you ever even have that document outside of the SCIF? چرا شما باید
همچین اطلاعاتی رو خارج از اسکیف میگن SCIF، اون روال اداری، جایی که باید اسناد باشه، اصلا چرا باید همچین چیزی داشته باشید؟ Has anyone answered that question? I haven't had you ask. خیلی جالب، کسی جواب این سوالو داره؟ این خیلی تکنیک جالبیه ها. این تکنیکیه که احمدی نژاد مدت‌ها استفاده می‌کنه. وقتی ازش سوال می‌پرسیدن، از خود یارو می‌پرسیدن، البته سوال احمقانه بود می‌پرسید، اصلا یارو میگه چرا گوجه فرنگی گرونه، میگه چرا گوجه فرنگی گرونه، ولی این داره سوال بسیار جالبی می‌پرسه و جالبش اینه که اونم هیچ جوابی نمیتونن بدن. One question about این یکی از اتفاقات. اما حالا این وسطا علیرغم تمام لاپوشونی‌ها که دارن میکنن، همه اتفاقاتی که داره رقم میخوره، یه چیزی بسیار بسیار مهمه. میدونن که ته کار قضیه لو میره. بزرگترین اتفاقی که من هر موقع بهش فکر میکنم خندم میگیره، کشوری که این همه به حال FBIش قویه، CIAش قویه، ولی داخل دولت به هیچ عنوان هیچ اطلاعاتی مخفی نمیمونه. یعنی خیلی از اینا اطلاعاتو میفروشن به رسانه‌های مختلف، مخصوصا دموکرات‌ها. اون چیزی که لازم داشت، ببینید پرزیدنت ترامپ چه میدونم کی فرخواستش، یارو میگه پس فردا اعلام میکنیم، یه ساعت بعد از اینکه یارو هنوز جوهرش خوش نشده، CNN و نمیدونم MSNBC و اینا میگن ما تونستیم آمار بگیریم داستان به چه صورته. ببینید مدارکی که دست FBI بوداریشو برش سیاه قلم کشیده، چاک راسلی و چیمز کومر گفتن ما دیدیم، بعدم میان در موردش صحبت میکنن. میدونن دموکرات‌ها که این بالاخره میاد بیرون. این اصلا شک نکنید اینجاست که میگه خنده تلخ من از گریه غم انگیزتر است، کارم از گریه گذشته است بدان میخندم. بایدن داره تو راهرو وایت هاوس راه میره، ازش در مورد همین 17 مکالمه و 5 میلیون دلار میپرسن. این ریاکشنی که نشونده خیلی باحاله. Are there tapes that you accepted bribes, President Biden? آیا نواری وجود داره که ثابت میکنه شما رشوه قبول کردید؟ Is that true? آیا درسته؟ خنده رو نگاه کنید. Would you comment on the arrest of the اصلا هیچ چی نداره بگه، یعنی فقط میخواد یه دروغ به دروغاش اضافه نکنه. با همون دندونای ایمپلنتی خودش برگشت و رفت تو افق خیره شه. حالا اون دومیه خیلی احمقه. خبرنگاره داره میپرسه که آیا شما واسه دستگیری بایدن میرین اونجا؟ former president, sir? اونم از اون تا یه نو گفت، جواب اولیه رو نداد، جواب دومیه رو که 100 متر فاصله داره یه نوع نه بلند پرت کرد. بله بالاخره اینا میاد بیرون قطعا. البته اومدن بیرونش دلیل نمیشه که قطعا کاری هم در موردش انجام بدن، وگرنه مکالمات 2000 اگه اشتباه نکنم بله 2019 بایدن با رئیس جمهور اوکراین همین الان هست رو اینترنت میتونید ببینید. منم تو کانال زیرنویس فارسیشو گذاشتم که داره میگه یارو رو اخراج کن تا 1 میلیون رو بهت بدم، ببخشید 1 بیلیون یا 1 میلیارد وامو بهت بدم. کسی هم کاری نکرد. حالا فردا اگر پیدا کنن فیلمش هم بیارن که بایدن عکس خدا رو میکشته پاره میکرده، تا وقتی که سیستم قضایی نخواد بهش برسه کاریش نمیشه کرد. ولی همه اینا در کنار انتخاباتی که داره انجام میشه میتونه اتفاقات رو به رنگ دیگه عوض بکنه. اما ممنونم که این وعده خبری رو با من همراه بودید. ممنون میشه اگه سابسکرایب کنید و اینکه ویدیو رو لایک بزنید، در فضای مجازی به اشتراک بگذارید. اینجا اخبار خاموشه، اخباری برای شما میاره که جای دیگه پیدا نمی‌کنید. هر جسد خوب و خوش و سلامت باشید تا درودی دیگر، بدرود و خدا نگهدار.